با سلام به شما دوستان عزیز و تریدرهای محترم. من آتا هستم و تو این ویدیو میخوام در رابطه با پترن 1 2 3 و یک استراتژی به شما آموزش بدم که تو تمام بازار همین استراتژی داره کار میکنه. یعنی یک سیستمه که این سیستم میتونه برای شما خیلی سودآور باشه. پس تا آخر ویدیو با من همراه باشید. خب دوستان، همونطور که میدونیم کل بازار از 3 حرکت تشکیل شده و در واقع 3 جهت داره. یک جهت صعودیه، یک جهت نزولیه و یک جهت ساید هست یا رنج. ما فعلا با این ساید کاری نداریم و میخوام در رابطه با حرکت صعودی یا نزولی که تو بازار هست صحبت کنیم. همینطور که میدونید وقتی که یک حرکت صعودی شروع میشه، سقف‌های بالاتر و کف‌های بالاتر میزنه و تا وقتی که این کف‌ها شکسته نشده باشه این روند صعودی همچنان ادامه داره تا وقتی که آخرین کف شکسته بشه و یک کف جدید تشکیل بده و یک سقف جدید و این سقف از سقف قبلی پایین تر باشه و از این به بعد میتونیم بگیم که یک روند صعودیه. در واقع ما اگر یک خط روند هم براش بکشیم، وقتی این خط روند شکسته میشه و بهش پولبک میزنه میتونه یک روند جدید شروع بشه. حالا این سیستمی که در واقع استاد امینو اینو ابداع کردن اینه که شما وقتی که یک روند صعودی دارید به فرض و داره کف‌های بالاتر و سقف‌های بالاتر تشکیل میده، اگر که یک خط روند هم براش بکشیم، وقتی که قیمت میاد خط روند رو میشکنه و کف آخر رو هم میزنه، به این ترتیب ما میگیم یک پترن 1 2 3 تشکیل شده. از اونجایی که این روند به این ترتیب میاد پایین، اینجا میشه 1، اینجا میشه 2 و وقتی که به طرف بالا میره و میخواد پول بک بزنه اینجا میشه 3 و این روند اگر شکسته بشه که میتونه بالای 90% این روند شکسته بشه، روند نزولی آغاز بشه و با زدن آخرین کفی که از کف قبلی پایین تر هست میتونه این روند نزولی ادامه پیدا کنه. حالا این روند دوباره 1 2 3 تشکیل میده. چطوری؟ ببینید وقتی که یک روند شکسته میشه و آخرین کف زده میشه، اینجا میشه 1، این 2 و این 3، این برخلاف جهت هست. یعنی که ما یک روند صعودی داشتیم که شکسته شده و تبدیل به روند نزولی شده. بهترین نقطه برای ورود این نقطه 3 هست. همینطور در روند نزولی شما اگر یک روند نزولی رو داشته باشین که کف‌ها و سقف‌های
پایینتر زده شده باشه، خط روندش رو اگر بکشیم آخرین سقف نزولی زده بشه، خط روند هم شکسته بشه و بیاد پایین پولبک بزنه، باز 1 2 3 تشکیل میشه. این میشه 1، این 2 و این 3 و بهترین نقطه برای ورود این نقطه 3 هست. حالا این سیستم در واقع فرکتالی کار میکنه. فرکتالی بودن این بازار یعنی چی؟ یعنی که مثلا فرض کنید اگر این تایم 15 دقیقه باشه که یک تایم بالا محسوب میشه، اگر ما بیایم همین 2 تا 3 رو ببریم تو تایم پایین تر، خود این یک روندی رو میتونه تشکیل بده. به این ترتیب اگر اون 2 تا 3 همین باشه، یعنی اون 2 تایم بالا باشه و به طرف پایین بیاد، دوباره همون پترن تشکیل میشه. یعنی یک خط روندی رو میتونیم براش بکشیم، خط روند رو که شکست، پولبک که زد، این دوباره میشه 1 2 و 3 و اینجا میتونیم وارد بشیم که میتونه به طرف بالا بره. حالا استاپ لاس رو میتونیم زیر نقطه 1 بذاریم با احتساب اسپرد. حد سود میتونه 50% 2 تا 3 باشه، حد سود 1 تیپی 1. تیپی 2 میتونه 100% این لگ باشه، تیپی 2 یا بالاتر، که بهترین تیپی رو شما میتونید تو تیپی 1 داشته باشید که بالای 95% این نقطه تاچ میشه. همینطور در یک روند صعودی، شما وقتی یک روند صعودی رو داشته باشید، خط روند روش هم بکشید، وقتی این میاد خط روند رو میشکنه و آخرین کف رو میزنه. این خیلی مهمه بچه‌ها. ببینید اگر این کف زده نشه و از اینجا بخواد خط روند رو بشکنه ولی این کف زده نشه، این احتمال خیلی زیاد برمیگرده بالا. باید حتما این کف زده بشه. اگر یک سقف بالاتر زده بشه، آخرین کف میشه این و اینو باید بشکنه. اینو حتما مد نظر داشته باشید. خب ما یک روند صعودی داریم. اینا رو بعداً توی چارت هم براتون نشون میدم. خط روندش رو میکشیم، خط روند رو شکست، میاد آخرین کف رو میزنه، میره بالا. این میشه 1، این 2 و این 3. ما این تایم بالا در نظر میگیریم. تایم بالامون من همیشه تایم 15 دقیقه کار میکنم. 2 تا 3 رو، یعنی 2 تا 3 وقتی شروع کرد به حرکت کردن، همین رو میبرم تو تایم 1 دقیقه. این 1 دقیقه و این 2 تا 3 میشه عین همین حرکت، یعنی دقیقاً همین حرکت 15 دقیقه در تایم 1 دقیقه میشه 2 تا 3 و وقتی که 2 تا 3 این فرض میکنیم این همون 2 تا 3 تایم بالا هست. وقتی تو 1 دقیقه میاد خط روندش رو میشکنه، کف رو هم میزنه، حالا ممکنه که برگشت داشته باشه. این در تایم 1 دقیقه است، اشتباه نگیرید بچه. ممکنه این پولبک اصلا نیاد بالا و از همینجا بریزه.
ببینید بچه ها وقتی که داره میره بالا همینجا 2 تا 3 هست در تایم 1 دقیقه. خط روندش رو میکشیم. وقتی خط روند رو شکست ممکنه برگرده بالا، ممکنه بر نگرده. شما میتونید از همینجا وارد بشید یا اوردر فروش بذارید که از همینجا بریزه. اولین تیپی میشه 50% این 2 تا 3. تیپی دوم میشه 100% 2 تا 3. بهترین حالتش هم هست که این تیپی 1 زده میشه بالای 95%. میتونید توی سیستم یا توی بک تستایی که میگیرید امتحان کنید. حالا من توی بازار هم بهتون نشون میدم. ببینید چارت طلا هست. مثلا اینجا اگر شما یه خط روندی رو بکشید، ببینید آخرین کف زده شده تایم 15 دقیقه. این میشه 1، این میشه 2، این میشه 3. بهترین جا برای ورود نقطه 3 هست. اینجا رو ما میایم علامت میذاریم و میبینیم که اینجا هم 2 تا 3 داره تشکیل میشه. این تیکه رو میبریم تو تایم 1 دقیقه. این همون روند 2 تا 3 مون هست که اینجا 1 بود تقریبا، این 2، اینجا 3. حالا میایم خط روندش رو میکشیم. دوباره اینجا 1 2 3 تشکیل میده. اینجا میشه 1، این 2، این 3 و اینجا میتونیم وارد پوزیشن بشیم و میبینید که کاملا میاد، حتی 100% این لگ رو هم میزنه. احتمالی که 50% رو بزنه بالای 95%، احتمالی که 100% این لگ رو بزنه هم حدود 90%. با این سیستم میتونید تمام بازار کار کنید. حالا این 1 2 3 میتونه جور دیگه هم باشه. این 1 2 3 در رابطه با خلاف جهت روند، یعنی شما وقتی که روند صعودی دارید، وقتی که روند شکسته میشه و به نزولی تبدیل میشه وارد میشید. حالا فرض میکنیم که شما این روند رو از دست دادید. ببینید شما یک روندی رو داشتید که شکسته میشه. اینجا میشه نقطه 1 2 و اینم 3. حالا این اومده کف رو زده، نقطه 2 رو زده. خود این میشه 1 دوباره وقتی این کف زده میشه. یعنی در واقع شما وقتی که یک روند رو دارید، این روند به فرض اگر صعودی باشه، ببخشید نزولی باشه، کف که زده میشه دوباره 1 2 3 تشکیل میده. میشه 1، این میشه 2. وقتی میخواد حرکت کنه به طرف بالا داره به نقطه 3 میرسه، یعنی در واقع تشکیل نقطه 3.
این نقطه 3 نباید از نقطه 1 بره بالاتر، چون اگه بره بالاتر در واقع روندمون عوض شده. وقتی که به نقطه 3 میرسه این تایم بالا مثلا 15 دقیقه میخواد برگرده پایین. بهترین نقطه برای ورود نقطه 3 هست. حالا همین 2 تا 3 تایم 15 دقیقه میشه یک روند صعودی در تایم 1 دقیقه. یعنی در واقع شما یک روندی رو دارید که در تایم 1 دقیقه است. یک خط روند براش میکشید. به محض اینکه خط روند رو شکست، کف رو زد، میتونید اینجا وارد بشید، میتونید هم منتظر بشید که نقطه 3 تشکیل بشه. این در واقع دوباره 1 2 3 رو تشکیل میده. گفتم شاید این نقطه 3 تشکیل نشه تو تایم 1 دقیقه. میتونید از همینجا وارد بشید، استاپ بالای نقطه 1، TP میتونه 50% 2 تا 3 یا 100%ش باشه. حالا تو بازار هم خدمتتون میگم. ببینید مثلا این توی 15 دقیقه اگه وارد بشیم برای تایم صعودی، تایم 15 دقیقه، من اینجا میتونه اینجا 1 2 یا 3 باشه. یه نکته ای رو که یادم رفت خدمتتون بگم اینه که وقتی که ما یک روندی رو داریم برگشت این نقاط 3 حالت میتونه پیش بیاد. یا میاد روی سقف بالا در حرکت صعودی رو میگم خدمتتون، یا میاد روی سقف قبلی، یا یک فاصله ای داره بین سقف قبلی و پولبکش، یا نفوذ میکنه داخل این. غیر از این 3 حالت نیست. تو این مثالی که الان اینجا میبینیم در واقع این حرکت نیومده روی سقف قبلی، از همینجا رفته بالا. خب اگر اینو یه دونه 1 2 و 3 بگیریم، فرض میکنیم که لایو بازار اینجاست. همینو میبریم توی تایم 1 دقیقه. ببینید میام یک خط روند رو براش میکشیم. دوباره اینجا میبینیم که 1 2 3 تشکیل شده. 1 2 3 که دقیقاً روی این منطقه اومده وارد شده. ما اینجا میتونیم وارد پوزیشن بشیم و میبینید که اگر 100%ش باشه 11 پیپ، 150%ش حدوداً 190 180 پیپ و 200%ش 32 پیپ میتونه به ما سود بده که سقف قبلی رو هم تاچ میکنه. این سیستم 1 2 3 و در پرایس اکشن فرکتالی استاد امینو هست. مطلب دیگه ای رو هم که میخواستم خدمتتون بگم تایم های تحلیل و تایم ورود هست.
اگر میخواید با این سیستم کار کنید، تایم تحلیلتون اگر دیلی باشه تایم ورودتون 1 ساعته. اگر 4 ساعت باشه 30 دقیقه، 1 ساعت 15 دقیقه. اگر 30 دقیقه باشه 5 دقیقه، اگه 15 1 دقیقه. من تایم 5 رو هم اگر دوست داشته باشید میتونید امتحان کنید، ولی باز همون 1 دقیقه میشه، ولی 15 دقیقه خیلی راحت‌تر میتونید باهاش کار کنید. این سیستم یکی از بهترین سیستم هایی هست که استاد امینو باهاش کار میکنه و به تمام شاگرداشون هم آموزش میده. وین ریت بسیار بالایی داره. خودتون میتونید بک تست بگیرید، توی دمو امتحان کنید، حداقل 100 مورد رو امتحان کنید و اگر جواب گرفتید انشالله که حتما جواب میگیرید، میتونید توی ریل هم اون آزمایش کنید. ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودید. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. ممنون از شما.